سلام دوستان، وقتتون بخیر. من فرانک هستم و اینجا کانال فران دوخته. اگه جزو خانواده ما هستین که خیلی عالی، اگر نه حتما اون آیکون سابسکرایب مشکی رو با انگشت نازنینتون فشار بدین تا جزو خانواده ما بشین که اگر من فیلمی رو اینجا بارگذاری کردم خیلی سریع شما بتونید اون فیلم رو ببینید و ازش استفاده کنید. از اونجایی که توی کامنت ها و دایرکت هایی که برای من میفرستین من متوجه شدم که شما خیلی علاقه به آموزش های 0 تا 100 دارین، یعنی که دوست دارید از ابتدای یک کار از الگوسازی شروع بشه و تمام مراحل دوختش رو ببینید برید جلو. ترجیح دادم یه سری از آموزش هامون رو به این سمت سوق بدیم. یعنی چی؟ یعنی که بیایم به جای اینکه بیایم نکات دوختی دونه نکات دوختی یک کار رو براتون توضیح بدیم، به جاش بیایم از 0 تا 100 مثلا دوخت یه شومیز، از 0 تا 100 دوخت یه شلوار رو براتون بذاریم. انگار اینجوری بیشتر بچه‌ها میپسندن و انگار که دوست دارن لحظه به لحظه موقع دوخت کنارت باشن و احساس میکنن که آموزش بهتری دیدن. از جمله این آموزش های 0 تا 100 شومیز و شلواریه که الان تن خودمه که میخوام آموزشش رو براتون بذارم. شومیز و شلواری که تن خودمه در اصل شلوارش یه شلوار پیلیسه است، نه پیلیسه‌ای که با پارچه آماده میدوزیم، چون آموزش دوخت شلوار پیلیسه با پارچه پیلیسه آماده رو فکر میکنم 2 تا 3 تا فیلم قبلتر توی کانال گذاشتم براتون. اگر ندیدین حتما بریم ببینید، خالی از لطف نیست. ولی این پارچه‌ایه که من خودم برش زدم و دادم خوشرویی برام پلیسه سوله یا پلیسه کلوش انجام داده و اون رو دوختم. در اصل یه جور دامن شلواریه، چون انقدر این شلوار گشاده که به شبیه دامن شلواریه تا شلوار. آستین شومیز رو هم همینجور که میبینید یه آستینش بچه ساده است، به همین حالت آستین با مچ ساده، و یه آستین دیگه هم همینطور که میبینید یه آستین جلو کوتاه پشت بلنده و اون رو هم من یه ربع کلوش بریدم دادم خوشرویی برام پلیسه کرده و آستین رو از توی اون در آوردم که الان مرحله به مرحله الگو سازیش رو بهتون نشون میدم و چطور برش بزنید همه رو بهتون نشون میدم. در قسمت شومیزم بچه در قسمت کمرش همینطور که میبینید یک سمت کار بلنده غیر قرینه است، یه سمت کار کوتاه تره که من خیلی کوتاهش نکردم که پشت کارم بچه خیلی کوتاه نشه. بعد از یک سمت یک کمر سرخود داره که میاد میره میچرخه دور بدن و از این کمر میره داخل کمری که چرخیده. شومیزمون هم یه الگویی میخواد که قسمت جلوی کارش غیر قرینه است، یعنی برای جلو باید 2 تا الگوی جدا داشته باشید. هر الگویی رو باید جدا در نظر بگیرید و ببرید. در مورد شلوار بچه ها، دوخت شلوار در اصل همون دوخت شلوار پلیسه است، چون قسمت زیپش که به صورت مخفی در پشت کار من کار کردم و اون دوخت فاقش و اینا همه شبیه همون شلوار پلیسه‌ایه که آموزشش رو گذاشتم. پس در نتیجه دوباره تکرار نمی‌کنم این آموزش رو، فقط نکاتی که لازم داره برای دوختش که متفاوته با اون شلوار یا برشش یا الگو سازیش اونها رو براتون میگم. خب اگر که آموزش رو دیدید دوست داشتین حتما لایک کنید که به من انرژی بدین، کامنت بذارین برام. اگر سوالی داشتید حتما تو کامنت ها بنویسین، چون خودم کامنت ها رو جواب میدم. اگر سوالی براتون پیش اومد اونجا حتما بذارید. به دوستانتون کانال ما رو معرفی بکنید و دوست دارید آموزش ها به این سبک باشه، یعنی از الگو سازی شروع بشه و تا دوخت ادامه پیدا بکنه، یا نه به صورت تک نکات دوختی دوست دارید آموزش ها باشه. همه رو برام بنویسین توی کامنت که من خودم میخونم و سعی میکنیم که آموزش هامون رو بیشتر و بهتر بکنیم برای شما و اون چیزی باشه که واقعا شما بهش احتیاج دارین، نه فقط برای پر کردن کانالمون باشه. خب پس بریم با هم دیگه نکات الگو سازی این کاره خیلی زیبا رو شروع کنیم، آموزشش رو یاد بگیریم و با هم دیگه کار رو جلو ببریم. دارم دوباره پارچه میبرم که ببرم بدم پلیسه، ولی این دفعه یه ربع کلوش رو یه نیم کلوش دارم میبرم برای کاری که میخوام انجام بدم. هم یه ربع کلوش لازم دارم هم یه نیم کلوش. بعد از اینکه بریدم دهانش رو نمیزنم، میام از اینجا میگیرم بلندش میکنم میذارم روی مانکنی چیزی پنجاق میزنم آویزون میکنم ریزشاشو انجام بده. مخصوصا پارچم کرپه، اول میذارم ریزشاشو انجام بده، پایینش رو صاف میکنم، بعد میرم پایینش رو دوخت میزنم. بچه ببینید در حالت کلی وقتی شما میخواین یه پارچه‌ای برای یه دامن نیم کلوش در نظر بگیرید، میایید 1/3 دور کمر
منهای 1 رو از مرکز این نیم دایره میایید پایین و شعاعتون رو میزنید. مثلا فکر کنید میشه اینجا. خب این میشه دور کمر شما. 1/3 دور کمر منهای مثلا کمر من 75، 1/3 میشه 25، منهای 1 هم میکنم میشه 24. 24 از نقطه 0 دایره میام پایین، از هر طرف 24 میام پایین و شعاعش رو میزنم. در نتیجه اینجا میشه اندازه دور کمر من. خب در مورد دامن پلیس کلوش من براتون توضیح داده بودم، یه بار دیگه الان اینجا میگم وقتی که میخواین یه الگوی دامن پلیس کلوش پارچه نیم دایره ازش ببرید و بدید به پلیسه، هر چقدر که دور کمرتون هست، مثلا دور کمر من هست 75 رو میام بچه ها بهش 25 سانت هم اضافه میکنم، میشه مثلا 100. خب اون 25 سانت رو برای چی بهش اضافه میکنم؟ برای اینکه وقتی من دور کمرم رو دهانش رو زدم، به جایی که 75 به من بده 100 به من بده. اون 25 سانت رو من یه خورده ریز توی کمر دامن پلیسم میدم، پلیس کلوشم میدم که اون پیلی ها و پلیسه ها بچه خودش رو نشون بده، یعنی از بالا مجبور نباشم پلیسه ها رو بگیرم بکشم باز کنم صاف بشه و پلیسه ها از فرم خارج بشه. پس وقتی که میخوام دامن پلیس کلوش بدم، میام که اگه کمرم مثلا هست 75، 25 سانت هم بهش اضافه میکنم، مثلا میشه 100. 99 در نظر بگیرید. حالا از اینجا به جای اینکه دفعه اول 25 سانت اومدم و دهانه زدم، حالا این دفعه بچه 33 سانت میام، 32 سانت میام، چون 1/3 رو 1/3 100 منهای 1 میشه 32 سانت و بعد دهانم رو میزنم. وقتی که میره پلیس کلوش میاد، دهانه من الان به جای 75 100 25 سانت بیشتره و اون رو خورده ریز میدم بهش که پلیسه ها خوشگل تر وایسه. اما وقتی که میخواید برای شلوار بدید بچه ها، علاوه بر اون 25 سانت یه مقدار پرت هم داریم. اون پرت کجاه؟ اون پرت توی فاقمونه. ببینید بچه ها، ما اینجا در نظر بگیرید این قسمت رو نمیتونم کاری بکنم. توی حالت دامن من از کل این قسمت میتونم استفاده کنم. حالا فرض کنید که مثلا این رفته پلیسه اومده و من میخوام الگوم رو بذارم. ببینید درست این مقدار کار من پرت میشه، یعنی اون مقدار، ببینید اگر این دهانش باشه و این رو شلوار رو بذارم، یه مقدار از قسمت بالای کار من به خاطر فاقم پرت میشه. این مقدار پرت رو هم باید برای دهانتون در نظر بگیرید. حالا بین 10 تا 15 سانت در نظر بگیرید، اوکیه. حالا فکر کنید که پارچه من رفت پلیسه برگشت. بهتون گفتم که اگر نیم دایره بدید، وقتی اومد وسط نصف میکنی، هر کدوم از این قسمت ها میشه یه دونه از پاچه های من. این پارچه من رفته پلیسه اومده و من وسط نصفش کردم به این شکل. خب بچه ها، از اینجایی که پارچه‌ای که من دادم پلیسه کردم خب خیلی بزرگی و تو تصویر خیلی سخته راجبش توضیح دادن و الگو گذاشتم، من اومدم خودم از کاغذ یه رب کلوش پلیسه کردم، مثل قدیما که باد بزن درست میکردیم. مثلا من این یک رب کلوش هم تا که میبینی 1 ربع دایره است، دادمش پلیسه و پارچه‌ای که از پلیسه برگشته این شکلیه. خب و قرار گشادی هر کدوم از پاچه های شلوار من اندازه یه گشادی یه رب کلوش باشه. ببینید الگوهای شلوارم رو در میارم، با هر متدی که شلوار میدوزین فرقی نمیکنه. الگوی شلوارتون رو در میارین و به این شکل شلوارتون رو ببینید، این رو باز میکنم، پلیسم رو باز میکنم و به این شکل شلوارم رو میذارم روی پارچه پلیسم. خب ببینیم به این شکل. اما حتما یادتون باشه بین الگوی پشت و جلوتون باید یه فاصله‌ای باشه حتما، یعنی انقدر الگو رو پایین میبرید که این فاصله بینش جای. ببینید من میتونم بالاترم بذارم این الگوی شلوار رو، یعنی بیام پشت و جلو رو از درز قسمت کمر به هم وصل بکنم. خب میتونم اینجا هم بذارم، اما این کار رو نمی کنم چون پارچم رو باز کردم و پلیسه ها تو قسمت کمر بازه. تا جایی که بهم پارچه اجازه بده میرم پایین که حداقل فاصله بین کمر از پشت تا جلو، یعنی این فاصله بچه ها حداقل بین 20 تا 25 سانت بشه. این 20 تا 25 سانت رو بهتون قبلا هم گفته بودم احتیاج دارم، چون بعد از اینکه بریدم باید این قسمت کمر رو بچه‌ها یه خورده ریزی بهش بدم
که قسمت پلیسه های بالا صاف وای نسته، صاف نشه. یه خورده ریز که بهش بدیم قشنگ از بالا حالت پلیسه میاد پایین. پس الگوی شلوارم طوری قرار میگیره که درز پهلوی دیگه کار من نداره، یعنی تو پهلو درزی وجود نداره. الگوی شلوارم رو به این حالت دوتاشو، یعنی یه الگوی پشت یه الگوی جلو، به این حالت میام میذارمش روی پارچه پلیسه شدن. خب بچه من چسب زدم الان، الگوم رو همینجوری موندش بمونه روی این قسمت پارچه. الان فقط فرض کنیم این پارچه اینم الگومه که چسب زدم. الان قسمت کمر کار من بچه ها اینجا میشه، نگاه کنی به این حالت. بعد فاق دارم، فاق پشت، و بعد دیگه ادامش رو با همین لبه پارچه میرم که این گشادی هم به پارچه شلوارم اضافه بشه، نمیام از کنار شلوار. دوباره همینطور فاق جلو، ببینید، و بعد ادامش رو دوباره در راستای پارچه میرم پایین. این میشه یه لنگه شلوار من. وقتی که برش اینجا درز نمیخوره، برشی نداره، این قسمت رو بچه ها انقدر خورد میدم تا قسمت بالای شلوار من اندازه یه پشت و یه جلو بشه. درست؟ همین رو دوتا در میارم، یعنی در اصل من یه نیم کلوش دادم بچه ها برای پلیسه که 2 تا ربع کلوش بهم بده. میتونید 2 تا ربع کلوش بدین. از هر ربع کلوشش یه پاچه شلوار در آوردن، یه پاچه در این قسمت. حواستون باشه فقط پشت و روش رو درست بندازین، یعنی هر دو رو در یه جهت نندازین. یه دونه برای سمت راست، یه دونه برای سمت چپ که درز وسطش نمیخوره. فقط قسمت بالاش رو حتما حواستون باشه 25 سانت فاصله میذارید بین الگوی پشت و جلو و بعد اونو خورده ریز بهش میدین. حالا من شلوارم رو بریدم و بهتون نشون میدم. خب بچه ها برای الگو سازی ما به یه الگوی کامل یا 2 تا الگوی جلو احتیاج داریم که حالا بعد دکمه خورهاش و اینا رو باید خودتون بهش اضافه کنیم. من فقط طراحی اولیه‌اش رو میخوام بهتون بگم. یه سمت کارمون فرق نمیکنه سمت چپ یا راستش باشه، سمت دلخواه خودتون. یه سمت کار بلندتره، همینطور که میبینیم من پایین کار کاغذ چسبوندم و حالا فرض کنید که خط پهلو میخوام اینجا باشه. خط پهلو در هر دو سمت باید به یک اندازه باشه. خب اگر خط پهلوت اینجاست، اول یه مقدار صاف بذارید، من با ماژیک بکشم. اول یه مقدار باید صاف بیاید و بعد شروع کنید تیزش بکنید به سمت پایین به این حالت. ببینید این میشه یک سمت کارتون. پس اول یه مقدار صاف میایین، بعدش تیز میکنید. این که یه سمت کارمون میره کنار، میمونه سمت دیگه کارمون که بچه ها این سمت کار رو میتونید تا خط کمر هم ببرید بالا، ولی خب اگه من اینو تا خط کمر ببرم بالا به همون اندازه باید پشت رو کوتاه بکنم. خط پهلوش رو برای خودم این کار رو نکردم، یه مقدار پایین تر، مثلا از روی باسن کوچکیش 7-8 سانت از خط کمر اومدم پایین تر و در نظر گرفتم. اگر اینجا خط باسن کوچیکتون باشه و در نظر بگیریدش، خب بچه ها این قسمت کار یعنی گوشه کار به اندازه پهنای کمربندتون، مثلا اگه پهنای کمربندتون 5 سانت، به اندازه 5 سانت اینجوری به این حالت اوریب در نظر میگیرید، یه خط میکشید. این خط رو حالا باید به صورت عوضمان بچه ها 3 تا 4 تا عوضمان داخلش بدید که بتونه پیلی بدین. ببینید این عوضمان ها رو میتونید یکیش رو به داخل حلقه بدین، یکیش رو حالا مثلا به پایین تر از حلقتون بدین به این حالت. ببخشید نه خوردم خطم کج شد. و یکی هم پایین تر به خط پهلو. این عوضمان ها رو با قیچی باز میکنید، میبریم با قیچی باز میکنیم، بهش فضا میدیم. این برای اینه که وقتی خواستیم اون خط کمربند رو بیاریم بهش وصل بکنیم بچه یه 3 تا پیلی اینجا بخوره. حالا یه نکته که بهتون باید بگم اینه که اگر کارتون مثل کار من گشاد بود، اصلا احتیاجی به این کار نیست، چون خود کار در اثر دوخت اون کمربند به این گوشه کار عوضمان میخوره، پیلی میخوره. نگاه کنیم به این حالت میتونید 3 تا 4 تا پیلی کوچیکا بچه ها اندازه 2 سانت 3 سانت بهش فاصله بدید که عوضمان بدین ما بین اینها، و بعد
بیایید موقعی که میخواین کمربند رو وصل بکنید اینها رو به صورت پیلی جمع میکنید، به این حالت میشه 3 تا پیلی میشه و بعد از این قسمت کار کمربند رو وصل میکنید. حالا اون کمرتون رو که عرضش حالا 5 سانت 6 سانت وصل میکنید و به اندازه دور بدنتون و انقدری که بیاد دوباره آویزون بشه جلوی کار بیاد پایین باید کمربند رو در نظر بگیرید. اما اگر خود کارتون گشاده، یعنی از اینجا شومیزتون به اندازه کافی گشاد هست، اصلا لازم نیست این کارو بکنید. کافیه این برش رو بزنید، این برش کج اوریب رو، و چند تا پیلی بدید با دست خودتون، کار رو یه مقدار جمع بکنید اگه کارتون گشاده و بعد اون کمربند رو وصل بکنید. دیگه این عوضمان ها هم لازم نیست. اما اگر کارتون گشاد نیست حتما باید یه برش کج بزنید و بعد فاصله بدید بین این عوضمان ها رو، یه عوضمان 2 سانتی 3 سانتی بین این خطوط بدین که به صورت پیلی بشه. بعد موقعی که میخواین کمر رو وصل کنید اینها رو جمع میکنید و کمر رو بهش وصل میکنید. این الگوی اولیه. حتما باید الگوتون بدون پنس باشه. بچه ها میدونم خیلی تقاضا برای آموزش الگوی بدون پنس شومیز هست، به زودی آموزشش رو براتون حتما توی کانال میذارم، آموزش الگوی بدون پنس شومیز رو. بریم سراغ آموزش بقیه الگوهای کارمون تا بعد بریم سراغ برش و دوخت. خب بچه اگر این الگوی آستینمون باشه، الگوی آستین معمولی میکشین با هر متدی که میکشین و بعد خط میکشید به فاصله 5 سانت 5 سانت خط میکشید و این خط ها رو میبرید تا بالای آستین و این رو عوضمان میدیم. چقدر بهشون عوضمان میدیم؟ انقدر عوضمان میدیم تا این 2 تا خط پهلوی آستینمون به صورت قائمه قرار بگیره. بذار بهتون نشون بدم. ببینید انقدر عوضمان دادم تا 2 تا ضلع پهلوی آستینم به هم عمود شد، یعنی قائمه شد. چون پارچه‌ای که دادم برای پلیسه آستین اندازه ربع کله‌شه و میخوام از همه اون پارچه استفاده بکنم. حالا من میخوام بچه‌ها این الگو رو جلو کوتاه پشت بلند بکنم. خب هر چقدر که روی پارچم جواب بده و بخوام بلندیش رو در نظر بگیرم، از سمت پشت و وسط پشت میام پایین. مثلا اینقدر از وسط پشت اومدم پایین. خب از قسمت جلوی کارم هم بچه ها همین اندازه آستینم دیگه نمیخوام بلندتر باشه. هر چقدر که این فاصله هست، یعنی الان هر چقدر که اومدم پایین، نصفش رو از خط وسط آستینم میام، همین میزان رو از خط پهلو و همین میزان رو از این خط پهلو. پس یه بار دیگه توضیح میدم. ببینیم هر چقدر که میخوام پشت آستینم بیاد پایین یا پارچه دارم رو از اینجا میام پایین. خب جلوی کارم رو توی این قسمت بیشتر از خط آستینم نمیخوام باشه دیگه، همین قسمت. اختلاف بین این 2 تا قطع هر چقدر که هست، الان اینجا فکر کنید 8 سانته، 4 سانت به وسط آستینم، خط وسط آستینم، 4 سانت به خط پهلوی جلو و خط پهلوی پشت، 4 سانت به اینا اضافه میکنم هر کدوم. و حالا ببینیم به این حالت، ببینیم به این حالت به این حالت نگاه کنید، فرم میدم بهش. دیدین؟ بذارید ببرم عقب بهتر ببینید. نگاه کنیم، چون خطای پهلو بچه‌ها باید دیگه به هم دیگه وصل بشه و بعد وقتی آستین رو وصل می‌کنیم این خط وسط آستین با خط پهلو در یه راسته قرار می‌گیره، باید اندازه هم باشه. پس هر چقدر که اینجا هست باید خط وسط آستین و خط جلوی آستین هم همون مقدار باشه. این مقدارم هر چقدر که پارچم بهم اجازه بده و دلم بخواد پشت آستینم ریزش داشته باشه. هر چقدر که این هست نصفش وسط جلو، نصفش پهلوی این ور و نصفش پهلوی این ور. جلوی کارم هم که بچه‌ها میخوام همون روی خط آستینم باشه. این رو برش میزنم. خب بچه اگر این پارچه پلیسم باشه، آستین رو به این حالت میذارم رو پارچه پلیسم که من یه ربع کلوش برای آستین در نظر گرفته بودم، داده بودم پلیسه و برش میزنم. این قسمت های کار رو شما مجبورید برش بزنید. خب مجبورید برش بزنید و دوباره مجبورید پایین کار رو بدوزید. هیچ اشکالی نداره، برش بزنید، پایین کار رو دوباره بدوزید و دونه دونه دوباره پلیسه ها رو بذارید زیر اتو، دونه دونه اتو بزنید لبه کارتون که از اون حالت صاف خارج بشه. ببینیم من آستین رو الان گذاشتم روی این پلیسم. از بالا جایی میذارم که دیگه
ابتدای پلیسمه، یعنی بهترین جایی که میتونم از پلیسم استفاده کنم. پلیسم رو باز کردم. خب این خط وسط بچه ها آستین منه، اینجا خط وسط آستین منه، اینجا جلوی آستین منه و این قسمت هم پشت آستین من. اولین کاری که میکنم میخوام ببینم که من چقدر میتونم به پشت آستینم اضافه کنم از نظر قدی، هر چقدر که بهم جواب میده. نگاه کنی از اینجا الگو مترمو میذارم، به من قد 35 رو میتونه جواب بده. خب هر چقدر که اینجا به من جواب داد نصفش رو تو خط پهلو میام پایین، از هر دو طرف، هم از سمت پشت هم از سمت جلو. پس 16 سانت از اینجا اومدم پایین، 16 سانت هم از سمت جلو میام پایین. در قسمت جلوی کارم بچه ها ببینید اینجا جلوی کار منه، تو قسمت جلوی کارم اصلا بهش اضافه نمی کنم چون نمیخوام بیشتر از مچم باشه. تو مچم کافیه قد آستین، فقط از پشت میخوام. پس اینجا هم همین صفر الگوی من. پس هر چقدر که قد پشت به هم اجازه داد نصفش رو تو خط پهلوها اضافه میکنم و قد جلوم هم نصف. توی خط وسط آستینم هم اینجا خط وسط آستینمه، به اندازه‌ای که تو خط پهلو اضافه کردم اضافه میکنم، یعنی اونجا 16 سانت اضافه کردم، اینجا هم 16 سانت. حالا این چند تا نقطه رو بچه ها با یه شیب ملایم ببینید از همینجا شروع میکنم. بذار الگو بکشم یه ذره اونورتر بهتر. پلیسم رو کامل باز میکنم که بتونم راحت تر بکشم. ببینیم با یه شیب ملایم از این 16 سانت شروع میکنم میرسم به این 35 سانت 36 سانتی که اینجا قرار اضافه کنم. تیزش نمی کنم، میام یه مقدار دوباره همینجا صاف میام، دوباره از این شروع میکنم به خط وسط آستینم که 16 سانت بود. باز از اینجا ادامه میدم میرم به وسط جلوم. وسط جلوم صفر بود اینجا و این صفر رو دوباره به 16 سانت خط پهلو اضافه میکنم. اینجوری میتونید یه آستین جلو کوتاه پشت بلندی که به اندازه پارچه‌ای که دارین داشته باشین. خب بچه وقتی پایین آستین رو میدوزین خب ناخودآگاه پلیسه هاتون به هم میریزه. بعد از اون حتما باید بیاین پلیسه ها رو اتو کنید. ببینید دونه دونه پلیسه ها رو به این حالت میذارید و بعد این لبه پلیسه رو یه جوری که پلیستون رو به هم نریزه اتو میزنید و پرسش میکنید. خب به این حالت که دوباره اون حالت پلیسه رو بچه ها به خودش بگیره، یعنی اون حالتی که به هم ریخته رو داشته، چون ما مجبوریم پایین کار رو ببریم. بچه ها همینطور که میبینین این الان آستین منه، اینجا قسمت جلوشه و اینجا هم قسمت پشتشه. اینجا که درزشه ببینی من اول یه سردوز زدم از روی کار، اینجا روی کاره، و بعد برش میگردونم از داخل و یه دوختم به این حالت میرم مثل دوختای فرانسوی. از داخل با این فاصله یه دوخت میرم که اصلا درزم از داخل دیده نشه. ببینید من اول کار رو از رو سردوز زدم، نگاه کنید همینطور که میبینید اینجا الان این درز سردوزه، این روی کارمه. بعد میبرم داخل کار رو به فاصله‌ای که سردوز زدم، حالا به اندازه نیم سانت میذارم زیر چرخ، اینجا دیگه توی کار منه. خب لب به لب میدوزم مثل دوختای فرانسوی. ببینید بچه این میشه درزم از داخل، اون وقت اینم میشه درزم از بیرون کار. چون آستین گشاده و از پایین کار درز ممکنه بیرون بیفته، بهتره که درزتون رو به این حالت بدوزین، به حالت درز فرانسه بدوزین. این درز داخل آستین، اینم درز کار از بیرون آستین. خب بچه برای وصل آستین حالت طبیعی ببینید این آستینه که سمت ساده منه. من یه مقدار اومدم آستین رو خورد دادم برای اینکه قسمت تاج آستین رو برای اینکه بتونه روی حلقه سوار بشه و آستین خوبی داشته باشه. اما الان که آستینم بچه‌ها پلیسه است، ببینید قسمت بالای آستینم پلیسه است دیگه وقتی قرار وصل بشه. من فقط قسمت تاج آستینم رو خورد نمیدم. تاج آستین رو که حتما باید خورد بدیم. ببینید وقتی خورد میدیم پلیسه ها خیلی خوشگل وای میسته، همچنان وقتی که خورد نداده باشین بخواید وصلش بکنید به
حلقه، خب این پلیسه ها همه باز میشه. اما فقط تاجم رو خورد ندادم، دور تا دور آستینم رو، قسمت های دیگه آستینم رو که قراره وصل بشه هم خورد دادم، فقط به صرف اینکه پلیسه هم از این حالت پلیسه باز نشه و دور تا دور آستینم اون حالت پلیسه خودش رو از بالا حفظ کنه و بیاد پایین. پس دور تا دور آستین پلیسه رو قبل از اینکه وصلش بکنید به حلقه حتما باید خورد بدید، بعد وصلش بکنید به حلقه. خب بچه برای دوخت زیپ شلوار ببینید همین شلوار پلیسمون، این من رو فاق پشت دارم میدوزم زیپ رو. خب این فاق پشته، من یکی دو تا از پلیسه های اول کار رو اتو زدم باز کردم و یه نوار لقی گیر به اندازه که جایی که میخوام زیپ رو بدوزم یه 3-4 سانت بیشتر، یعنی الان این تقریبا 24-25 سانته، میایید نوار لقیگیر رو به لبه این فاقتون اتو میزنید و این 2-3 تا پلیسه اول رو صاف میکنید. نوار لقیگیرم نداشتید اشکالی نداره، به اندازه 2 سانت از لایی ببرید و بیارید به اول کارتون اتو بزنید که کارتون تو این قسمت هم صاف بشه، هم بتونید راحت تر زیپ رو بدوزید. در مورد کمر هم بچه‌ها، من کمر رو همونجوری که بهتون قبلا آموزش داده بودم به صورت منحنی در آوردم، یعنی صاف نبریدم. قسمت بالای کمر ببینید زیپ خورده، میام کمر رو هم میذارم روی این کار با هم دیگه. کمر رو اول به قسمت بالای کار میدوزم، قرار پشت کار من زیپ بخوره. خب و بعد زیپ رو یک سره میدوزم تا به قسمت بالای کمر، یعنی تا اینجا، تا وسط کمرم. پس از پایین کار زیپ رو میدوزم تا اینجا و بعد کمر رو برمیگردونم میبرم داخل. خب بچه یه نکته هم یادتون باشه، کمر شلوارتون رو هم باید مثل کمر دامن پلیسه. ببینید من یه دوخت رفتم، اولش که خواستم اندازه بزنم به اندازه 25 سانت از کمر خودم بیشتر گرفتم. ببینید وقتی که یه خورد میدین پلیسه ها ناخودآگاه برجسته میشن. تا اینکه من بگیرم این پلیسه رو بکشم و بدوزم به این حالت به کمر، نگاه کنید یه ذره خوردی که دادم باعث میشه که دونه دونه پلیسه ها خودشون برجسته بشن از ابتدای کار.